امشب در 24 نتانیاهو میگه تصمیم اقدام نظامی دوباره در ایران به عهده ترامپ. روبیو گفته عملیات خشم حماسی به پایان رسیده. We're no longer conducting sustained strikes inside of Iran to degrade their military because epic fury is over. The second point is on the question. وزیر خارجه آمریکا در کنگره گفته جمهوری اسلامی بعد از عملیات و فشار اقتصادی به شدت تضعیف شده و واشنگتن به تمام اهداف نظامیش رسیده. اخراج 2 دیپلمات جمهوری اسلامی از کویت بعد از پرتاب 13 موشک و 17 پهپاد از سوی ایران. تهران میگه این حملات در چارچوب حق مشروع دفاع از خود بوده. و تلاش تازه در اروپا برای بازگشت امنیت کشتیرانی به خلیج فارس. فرانسه و بریتانیا قصد دارن در مین‌روی تنگه هرمز نقش موثر داشته باشند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نخست وزیر اسرائیل میگه او و دونالد ترامپ درباره موضوعات اصلی مرتبط با ایران دیدگاه مشترکی دارند. بنیامین نتانیاهو به شبکه CNBC گفته کار در ایران هنوز تمام نشده، اما تصمیم مورد نیاز برای تشدید اقدامات نظامی علیه جمهوری اسلامی بر عهده ترامپ. در همین حال در کنگره آمریکا وزیر خارجه این کشور تاکید کرده ایالات متحده دیگه حملات مداوم در داخل ایران برای تضعیف توان نظامی جمهوری اسلامی انجام نمیده، چون عملیات خشم حماسی به گفته او با موفقیت پایان یافته. به گفته روبیو بعضی عناصر باقی مانده در تهران در پی توافقند، چون اقتصاد در ایران ویران شده. اول از همه شما حرف منو قبول ندارید، اما این یک واقعیته. ما دیگه حملات مداوم داخل ایران برای تضعیف توان نظامی این کشور انجام نمیدیم، چون عملیات خشم حماسی تموم شده. درباره اینکه چه کسی برنده شد، من پیروزی رو اینطوری تعریف میکنم: از بین بردن زیرساخت‌های صنایع دفاعی ایران، کم کردن قابل توجه تعداد پرتابگرهای موشکی و کاهش چشمگیر ذخایر پهپادی. ما به همه این هدفها رسیدیم. علاوه بر این، هر چیزی که از نیروی هوایی ایران باقی مونده بود رو نابود کردیم و نیروی دریایی متعارفش رو هم کاملا از بین بردیم. بنابراین من این رو یک پیروزی میدونم و هدف عملیات خشم حماسی هم دقیقاً همین بود. حکومت ایران پابرجاست وقتی حتی نمیتونن درباره نحوه پاسخ دادن به اتفاقات با هم به توافق برسن. نمیدونم این چقدر نشونه انسجامه. مردمشون از اومدن به خیابون میترسن. سرکوب داخلی و قطع اینترنت هم این وضعیت رو بدتر کرده. این کشور الان با ابرتورم، سقوط شدید ارزش پول ملی، صدها میلیارد دلار خسارت به زیرساخت‌های نظامی و همه مشکلات اقتصادی قبلی خودش روبروست. مردم نسبت به قبل شرایط سخت‌تری دارن و حکومت هم باید با همه این مشکلات دست و پنجه نرم کنه. خبرنگارانمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و مرضیه حسینی از ساختمان کنگره با ما هستند. سمیرا، در این 2 مصاحبه اخیری که آقای ترامپ و آقای نتانیاهو با CNBC و آقای ترامپ با یک پادکست انجام داده، به نظر میرسه که اون گزارش اولیه آکسیوس در مورد تنش بین 2 رهبر و حرفایی که آقای ترامپ به نتانیاهو زده بود رو عملاً هر 2 نفر دارن تایید میکنن الان. بله، رد نمیکنه آقای ترامپ. مشخصا خبرنگار یا مصاحبه کننده خانم میراندا دوین از نیویورک پست ازش میپرسه که چنین گزارش‌هایی آمد، چنین صحبت‌هایی کردی. خب کلمات زشتی آقای ترامپ به کار برد در رابطه با نتانیاهو، یا اینکه او دیوانه است، یا اینکه اگر او نبود الان نتانیاهو گوشه زندان بود، یا اینکه همه از اسرائیل به خاطر او متنفر هستند. آقای ترامپ این رو رد نکرد وقتی که مصاحبه کننده این رو ازش پرسید و گفت که من از نتانیاهو خشمگین یا عصبانی نیستم، بیشتر بحث آشفتگی در میان آشفتم از آنچه که او داره انجام میده. مشخصا در رابطه با حزب الله لبنان آقای ترامپ داشت صحبت میکرد و میگفت بهش گفتم که تو یه جایی باید تموم کنی این جنگ با حزب الله لبنان رو، ما باید یک جایی این رو متوقف بکنیم. اینها چیزهایی که آقای ترامپ میگه. بعد آکسیوس دوباره اومد یه گزارش دیگری رو منتشر کرد و گفت که آقای ترامپ گزارش‌های اولیه ما رو تایید کرد و این تایید و خب بعدش هم آقای نتانیاهو در اسرائیل با CNBC و خبرنگارش نشست. او هم گفت که اگر فکر میکنید که این بده پس باید صحبت‌های دیگر ما رو بشنوید. ما 2 روز در میون، 1 روز در میون با هم صحبت میکنیم، هزاران بار ما با هم تماس تلفنی داشتیم. اما اون چیزی که میگم اکسیوس در گزارش دومی و ثانویه بهش اشاره کرد، اختلاف بین 2 رهبر هست. آقای نتانیاهو به این اشاره میکنه، میگه در خانواده ها هم شما درگیری های
دارید این هم شبیه اونه، ممکنه صبح با هم دعوا بکنیم عصر ولی با هم یک اقدام مشترک انجام بدیم. آقای نتانیاهو هم میگه که به لحاظ تاکتیکی ما با هم مسئله داریم با ایالات متحده، هدف مشترکه، یعنی در استراتژی آمریکا و اسرائیل با هم مسئله ندارن. جمهوری اسلامی نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه ولی در تاکتیک با هم مسئله دارن. آقای نتانیاهو نکته بسیار مهمی رو در این مصاحبه بهش اشاره میکنه و اون بحث اورانیوم مدفون غنی‌سازی شده است که میگه هنوز جمهوری اسلامی موافقت نکرده. این در حالیه که حال و هوای خبری اینجا در آمریکا این بود که این رو حداقل در یک تفاهم اولیه به دست آوردن که جمهوری اسلامی این اورانیوم رو بخواد از دست بده. حالا اینکه به چه طریقی این از جمهوری اسلامی گرفته بشه این جزئیات محل بحث، بریم برای توافق، ولی در تفاهم به نظر میرسید که چنین چیزی رو موافقت کرده. ولی آقای نتانیاهو میگه حتی در این حد هم اتفاق نیفتاده. فرداد اما راجع به خود جمهوری اسلامی، بحث توافق، بحث اینکه ما چه کردیم، سیاست ما چه بود، هم آقای ترامپ مفصل صحبت کرده. ازش میپرسند که چقدر مطمئنی که آدمایی که داری باهاش صحبت میکنی آدمای تصمیم گیرن، آدمای این کارن، آدمایی که باید طرف تو باشن و میگه هستن. آیت الله هم بینشون هست و او رو دارن دخالت میدن، براش هم احترام بسیار زیادی قائلن. پسر اون کسیه که او هم قبلتر باید صحبت‌ها و توافق‌ها رو تایید میکرد. بهش میگن که از آقای ترامپ میپرسه خانم دوان که آیا با آیت الله میخوای دیدار بکنی یا نه، میگه بهش فکر نکردم، سوال خوبیه، چرا که نه، با همه دیدار میکنم. این از سمت آقای ترامپ در رابطه با سیاست خارجی چیز عجیبی نیست. در دوره اولش هم کینگ جون اون رو رفت آقای ترامپ باش ملاقات کرد، چیز پیچیده‌ای نیست. اما در بخش‌های دیگری باز راجع به توافق، راجع به مذاکره بریم صحبت‌هایی رو بشنویم از آقای ترامپ. فرداد ما با سطوح مختلفی از آدما سر و کار داشتیم. گروه اول که حذف شدن، گروه دوم هم رفتن، بخشی از گروه سوم هم همینطور. کسایی که الان داریم باشون مذاکره میکنیم کاملا میدونیم که دقیقاً همونهایی هستن که در حال حاضر دارن کشور رو اداره میکنن. حتی شخص آیت الله هم کاملا درگیر این ماجراست. حالا یک سری شایعات هست و میگن در کماس یا توی بیمارستان افتاده. راستش من نمیدونم، چون هنوز این افتخار رو نداشتم که باهاش ملاقات کنم، ولی خبرهایی که به من میرسه اینه که حالش خیلی هم خوب نیست. با این حال میگن تایید نهایی رو هنوز خود اون میده، چون روال کارشون همیشه همینطور بوده. راستش تا حالا به ملاقات حضوری با او یا بقیه مقامات ایرانی فکر نکرده بودم، ولی سوال خوبیه. آره، دلم میخواد ببینمش، دلم میخواد همه رو ببینم. احتمالاً در نهایت یک جایی با هم دیدار خواهیم کرد. حالا بستگی داره اوضاع چطور پیش بره. ما الان اصلا نیازی به فرستادن نیروی زمینی نداریم. خب ما قبلا هم همین کار رو کردیم. بخش زیادی از ارتش اونها رو فقط با بمبارون نابود کردیم بدون اینکه حتی یک سرباز روی زمین بفرستیم. تا وقتی بشه از این کار اجتناب کرد کسی سراغ نیروی زمینی نمیره. و مرزی در حالی که در اسرائیل آقای نتانیاهو میگه کار با جمهوری اسلامی هنوز تمام نشده، اونجا در کنگره مارکو روبیو به قانونگذاران گفته که عملیات خشم حماسی به پایان رسیده. روز مهمی هست اینجا در کنگره، به خاطر اینکه فقط آقای مارکو روبیو نیست که اینجاست، آقای اسکات بسنت هم امروز اینجا در کنگره آمریکاست. همین لحظه که من دارم صحبت میکنم هر دو نفر اینها دارن در کنگره آمریکا به پاسخهای عمدتاً مرتبط با ایران، به سوالهای عمدتاً مرتبط با ایران دارن پاسخ میدن. اما خبر دیگری هم که مهم هست و امروز احتمالاً اینجا در کنگره آمریکا اتفاق بیفته، احتمال رأیگیری هست در خصوص پایان جنگ در ایران. میدونیم که این قطعنامه فرداد امروز روز سوم یا روز چهارمی هست که هر صبح که ما میایم اینجا به ما ایمیل میزنن میگن قرار هست امروز به رأی گذاشته بشه. ولی من امروز از یک نفر از قانونگذاران آمریکا شنیدم آفتر رکورد که گفت ترامپ شخصا دستور داده که این قطعنامه به رأی گذاشته نشه، به خاطر اینکه اینا اطمینان دارن اگر امروز به رأی گذاشته بشه حتما رأی خواهد آورد. به یکی از مهمترین خبرهایی میشه که در طول ماه‌های گذشته مرتبط با ایران اینجا در کنگره آمریکا شنیده شده. اما در مورد حضور آقای مارکو روبیو، دومین روز حضورش هست. جلسه بسیار پرتنشی بود. من تقریبا 2 ساعت اول جلسه رو داخل اتاق بودم و تقریبا هر قانونگذاری یک سوالی مرتبط با ایران داشت. آقای روبیو مهمترین نکته‌ای که امروز گفت، متفاوت از نکاتی که روز گذشته در مجلس سنا مطرح کرد، این بود که گفت جنگ تمام شده. گفت عملیات خشم حماسی برای جنگ نظامی با جمهوری اسلامی پایان پذیرفته. یکی از دموکرات‌ها برگشت بهش گفت خب جنگ تمام شده، تنگه هرمز که بسته است، رژیم از قبل افراطی‌تر شده و میگن 70% توان موشکی جمهوری اسلامی هم باقی مونده. خب حالا شما بگید جنگ تمام شده، بردید یا باختید آقای روبیو؟
روبیو پاسخ داد، گفت ما تعریف خودمون رو داریم از پیروزی. ما رفته بودیم که توان موشکی جمهوری اسلامی رو از بین ببریم که بردیم، کاری هم به گزارشایی که شما میگید و من هیچ اطلاعاتی در موردش ندارم و در خصوص توان دریایی جمهوری اسلامی از بین بردیم. گفت از نظر ما و با اون تعریفی که قبل از آغاز حمله داشتیم ما پیروز این جنگ هستیم. و در مورد تغییر رژیم هم ما نرفته بودیم که رژیم رو تغییر بدیم. ما اگرچه باعث شدیم که در واقع رژیم یک شکاف گسترده درش ایجاد بشه و به خاطر همین هم هست که ما یک روز به تهران امروز اگر پیام بدیم 10 روز طول میکشه که اونها به ما خبر بدن، پاسخ این پیام رو بدن و این حاکی از اون شکافی هست که ایجاد شده. اگرچه برای تغییر رژیم نرفته بودیم اما رژیم هم بسیار متزلزل شده. تاکید کرد ما میدونستیم پیامدهای این جنگ چه هست، ما میدونستیم تورمی که اتفاقا موضوع مهمی بود امروز در کنگره آمریکا، هم از آقای بسنت پرسیدن هم از آقای روبیو پرسیدن در خصوص این تورمی که امروز گزارش اومده که در طول 3 سال گذشته در کنگره آمریکا سابقه نداشته و هر دوی اینها هم در واقع اقرار کردن، گفتن بله تورم هست، به خاطر جنگ ایران هم هست تورم، ما میپذیریم ولی مقطعی هست. آقای روبیو گفتش که ما میدونستیم همه این پیامدها رو میدونستیم، واکنش‌های ایران هم کامل محاسبه شده بود، با این حال با علم بر این قضیه ما وارد این جنگ شدیم و رفتیم جنگ کردیم و گفت در بازه زمانی فعلی هم ما توافق می‌خوایم ولی برجام رو نمی‌خوایم. گفت ما توافقی می‌خوایم که غنی‌سازی صفر هنوز اولویتش هست و اگرچه میگم به شما اگرچه جمهوری اسلامی پذیرفته که در موردش مذاکره بکنه ولی ما هنوز به اون مرحله نرسیدیم چون اولویت تنگه هرمز هست. داریم در مورد تنگه هرمز مذاکره می‌کنیم و در ازاش هم هیچ امتیازی به جمهوری اسلامی نمیدیم. جمهوری اسلامی باید تنگه رو باز بکنه، بنویسه، امضا بکنه که هیچ حمله‌ای به هیچ کشتی در تنگه هرمز نخواهد کرد. اما در مورد جلسه دیگر مربوط به آقای بسنت هم نکات نسبتاً مشابهی مطرح شد. در خصوص تحریم‌ها آقای بسنت توضیح داد، در خصوص تورم توضیح داد، موضوعاتی که مرتبط با ایران بود و تاکید کرد که این تورم مقطعی هست اگرچه به خاطر جنگ ایران هست و تاکید کرد در خصوص در واقع حمله‌ای که با آقای بسنت کردن این بود که چرا ترامپ میگه من اقتصاد مردم آمریکا برام مهم نیست، مسئله هسته‌ای ایران مهمتر هست. آقای بسنت گفتش که ترامپ منظورش این نبوده، اشتباه متوجه شدید و نکاتی از این دست و روزی که میگم هنوز ساعت‌های زیادی تا پایانش باقی هست و احتمال داره منجر به یکی از مهمترین خبرها و در واقع تصویب این قطعنامه هم بشه. ممنونم از هر دوی شما. مرضیه حسینی از کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید. رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه پادکستی با نیویورک پست لحن صریحش در گفتگوی تلفنی با بنیامین نتانیاهو درباره موضوع لبنان رو تایید کرده. دونالد ترامپ گفته که از جنگ اسرائیل با لبنان راضی نیست اما همچنان روابط او با نتانیاهو بسیار خوبه. بله من دقیقاً همینطور باهاش صحبت کردم. البته نمیگم عصبانی بودم، بیشتر از دست کارهای او کلافه و آزرده خاطر شده بودم به خاطر این جنگ مدام و بیوقفش با لبنان. میدونید یک جایی به او گفتم شاید بهتر باشه این اوضاع رو تمام کنیم، ما باید متوقفش کنیم، اما در مجموع رابطه بسیار خوبی با هم داریم و با هم خیلی خوب نتیجه گرفتیم. او همیشه خودش میگه که بدون ایالات متحده هرگز نمیتونست این کارها رو بکنه و خب همه هم این رو میدونن. من بیبی رو خیلی دوست دارم و همکاری خیلی خوبی با هم داشتیم. شرایط ما رو ببینید، من رئیس جمهور دوران جنگ هستم و او هم یک نخست وزیر دوران جنگه. این منطقه بخش بسیار مهمی از دنیاست و فکر میکنم ما در کنار هم خیلی خوب عمل کردیم و خیلی خوب با هم کنار اومدیم. بهنام طالبلو مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن با ماست. آقای طالبلو به نظرتون این اختلافات که الان دیگه رسما هم خود رئیس جمهور آمریکا تاییدش کرده، اون بازی پلیس خوب پلیس بد هست یا واقعا نشان از یک اختلاف و تنش عمیق‌تر و شدیدتر داره بین اسرائیل و آمریکا؟ ممنونم فرداد خان، مرسی از دعوتتون. ببینید اولین بار نیست ما چنین خبری رو دیدیم، شاید اولین بار باشه با چنین لحن و با چنین اگه گستاخانه میشه گفت فحش‌ها بین یک رئیس جمهور آمریکایی با یک رئیس یک همپیمان استراتژیک او در یک منطقه حساس مانند خاورمیانه و اون هم اسرائیل. ولی اگه ما نگاه کنیم سال قبل مثلا اون رو معیار قرار بدیم، از آوریل تا جون 2025 یه بکش های بسیار سخت و سنگینی بود که اتفاقا در همین رسانه‌ای که اولین بار این رو فاش کرده بود، رسانه اکسیوس، خطیب آقای باراک راوید، که واقعا مشکل‌های اساسی سیاسی و فردی بود بین دونالد ترامپ و بنجامین نتانیاهو و دیدیم بعد از 2 ماه خوندن چنین خبرها هر 2 تا کشور و هر 2 تا
رهبرای سیاسی تونستن از یک صفحه راهبردی علیه جمهوری اسلامی یک نقشه‌ای رو پیاده کنن و اونم جنگ 12 روزه بود. و من شکی ندارم که اگر مشکل سیاسی که الان خودش رو بروز کرده تو این رسانه ها باشه بین این دوتا افراد، هنوزم این دوتا کشور اون رابطه تنگاتنگ استراتژی خودشون رو خواهند داشت و میتونن علیه جمهوری اسلامی هنوز چنین نقشه یا هنوز چنین راهبرد رو در منطقه، در حوزه سیاسی، امنیتی، اطلاعاتی، تحت سایبری ایفا بکنن. با این تغییر موضع‌های مکرر آقای ترامپ، خیلی ها میگن که از رو ذکاوت فن چانه‌زنی اوست، بعضی دیگه میگفتن و میگن که نشان از سردرگمی دولت آقای ترامپ داره. الان که همینطور جلوتر میریم و همین تنش‌ها ادامه داره، یه روز آمریکا به ایران حمله میکنه، یه روز ایران به کویت حمله میکنه، هیچ تصمیم روشنی در افق دیده نمیشه. آقای ترامپ حرف از این میزنه که با مجتبی خامنه‌ای دیدار بکنه. من میدونم شما هم میدونید که این اتفاق تقریبا غیر ممکن استش که بیفته. چه تصویری به ما میده؟ آیا واقعا سردرگمی وجود داره اونطوری که از الفاظ مقامات کاخ سفید در میاد، یا نه یک ذکاوت دیگری پشت پرده هست که ما نمیبینیم؟ یک مجموعه‌ای به نظر من، البته یک مجموعه‌ای از دلایل، شاید بزرگترینش همون روند و راهبرد خود شخص دونالد ترامپ و یه جوری ما بگیم شیفتگی او با قدرت شانه‌زنی و تا حتی نه فقط پلیس خوب یا پلیس بد ایجاد کردن و تا حتی هم دوست و هم دشمن رو کلافه کردن. در اون مصاحبه یا اون پادکستی که شما و دوستان اشاره کردین، خود دونالد ترامپ هم میگه خوبه که هم آمریکایی‌ها و ایرانی‌ها ندونن من میخوام چیکار کنم، ولی از اون عبور کرد و گفته بود اگه حرف من عوض میشه، اگه دارم مثلا پارافریز میکنم در کلن، گفت اگه حرف من عوض میشه یا شرایط عوض میشه، به خاطر اینکه شرایط داره عوض میشه. گفت مثلا من میتونم یه چیزی بگم 20 دقیقه بعد برم در کاخ سفید، برم در یه اتاق عملیات ببینم یک واقعیت دیگه ای در صحنه هست. بنابراین یک مجموعه از دلایل که منجر به این حرفای ضد نقیض میشه، ولی شکی نیست که در تیررس اون دلایل شیفتگی دونالد ترامپ با پیدا کردن قدرت چانه‌زنی بیشتر و دوست داشتن و قرار دادن در انپاس گرفتن خود دوست و دشمن در این موضوع. آقای ترامپ، وزرای او از جمله مارکو روبیو در کنگره حرف از این میزنن که از نقطه نظر نظامی عملیات آمریکا موفقیت آمیز بوده، نیروی نظامی ایران تقریبا به طور کامل نابود شده، ولی میبینیم که همچنان در وسط محاصره دریایی هم ایران خیلی جسورانه حمله میکنه به کشورهای حاشیه خلیج فارس، کویت رو که تقریبا یک روز در میون داره میزنه، از جمله فرودگاه بین‌المللیش رو. این چه سیگنالی، چه مفهومی، چه تصویری به ما میده اگر واقعا همینطور شرایط بین زمین و هوا ادامه پیدا بکنه در مورد تعهد آمریکا نه فقط به امنیت اسرائیل و مقابله با برنامه هسته ایران، بلکه به متحدان سنتی عربش در شورای همکاری خلیج فارس؟ تعهد به این متحدین و تعهد به امنیت ملی خودش و راهبردهایی که خودش در این منطقه بسیار حساس داره. ببین موشک‌های ایران مثلا طبقه بندی بایستی کرد اونا رو. موشک‌های میان برد داریم که میتونه به اسرائیل برسه و موشک‌های کوتاه برد داریم که متاسفانه هم در جنگ 12 روزه و هم در این جنگ هم خزانه او و هم لانچرهای او زیاد، طوری که یه سری می‌خواستن یا باید و شاید میگفتن حمله به سمت اونا یا پایگاه‌هایی که اونا حفظ شده بودن توش نشده بود. دو، اینه که مهمترین دستاورد نظامی آمریکا در این جنگ، اگه میشه گفت 38 روزه 40 روزه هرچی، این بود که حمله به قلب ساخت و ساز موشکی ایران، یعنی اون اماکنی که قبلا ما فکر کنم با هم دیگه شمارده بودیم واسه مخاطبان گرامی، مانند شاهرود، مانند سمنان، مانند حکیمیه، مانند بیتکانه، مانند پارچین، گاهی هم میشه گفت مانند اصفهان. واقعا اونا قلب پرنبض ساخت و ساز قطعات موشکی و سوخت و پیشرانهای موشک‌های میانبرد و راهبردی جمهوری اسلامی بود که آمریکا واقعا علیه این صنایع سنگین دفاعی جمهوری اسلامی یک ضربه بسیار شدیدی زده بود. آیا موشک‌های در خزانه در زیر زمین هنوز هست؟ شکی نیست که
کم چند هزار هنوز هست و جمهوری اسلامی سعی میکنه با استفاده کردن اونا با اضافه یادمون نره قدرت پهپادی که بسیار کم هزینه تره و بسیار ارزون تره واسه تجهیزات، هم واسه ساخت و ساز و هم واسه پرتاب اینا، سعی میکنه بگی که نه من هنوز مثلا هستم. آمریکا به مثلا یک چهره پیروزی بعد از این جنگ نمیتونه دست پیدا کنه و منم اتفاقا میرم به سمت تخریب اون راهبرد آمریکا پس از جنگ و اون راهبرد آمریکا پس از هر جنگ علیه هر دشمنی چیه؟ محاصره است. آیا شرایطی رو میشه متصور شد که در نهایت توافقی صورت بگیره، برنامه هسته ایران متوقف بشه، اورانیوم غنی شده هم خارج بشه، اما ایران پای محکمتری در منطقه پیدا بکنه، تنگ هرمز رو عملاً به شکلی مدیریت بکنه و تهدیدی باشه برای کشورهای حاشیه خلیج فارس در همین شرایطی که امروز هم هست؟ اگر این اتفاق بیفته، اون موقع کدام کشور و کدام طرف رو میشه برنده این جنگ دونست؟ ببینید هر چیزی که به سمت ما بیاد، مثلا فرض کن یک قرارداد موقتی یا حتی یک تفاهم نامه راجع به تنگه هرمز و صادرات انرژی بیاد و بعد از اون در اون 60 روزه یک چیزی نزدیکتر به یک قراردادی راجع به فقط هسته‌ای برسه، خب شکی نیست در اون موضع اگه مثلا ما به اونجا برسیم در کوتاه مدت پیروزی سیاسی به سمت جمهوری، یعنی کشوری که پیروز خواهد بود و اون پیروزی سیاسی اعلام میکنه خود جمهوری اسلامیه. پیروزی نظامی شاید مثلا سمت آمریکا باشه، ولی در اون کوتاه مدت شکی نیست جمهوری اسلامی مثلا میاد و خودش رو یه جوری پیروز سیاسی هم واسه مخاطبان خودش و هم واسه منطقه جلوه بده. ولی این صحنه اگرم به سمت ما بیاد که هنوز کلی شک و تردید هست، اگر حتی اون تفاهم نامه در رابطه با تنگه هرمز بگیری، رفتن به سراغ هسته‌ای قبل از جنگ چیز بسیار سختی بود، الان بعد از جنگ چندین هزار برابر سخت‌تر شده، هم هزینه سیاسی و هم آنچه که مونده از برنامه هسته ایران. یعنی قیمت پرداختن اون و استخراج کردن اورانیوم یک چیز، ولی قطع کردن و مثلا تخریب کردن یه سری صنایعی که در جنگ تخریب نشده هزینه سیاسی بالاتری داره و شکی نیست جمهوری اسلامی دنبال یک قیمت بالاتری خواهد بود واسه اونا، چون واقعا اون چیزا در مجموع بازدارندگی اون کشور رو، یعنی اون نظام رو ترکیب میکنن. بنابراین اگر ما بریم به اون سمت، اون آخر داستان نیست. دوباره میریم سمت اون سوالی که راهبرد آمریکا با چنین وضعیت چیه. اگه جمهوری اسلامی خودش رو پیروز سیاسی بدونه، آمریکا خودش رو پیروز نظامی بدونه، منطقه هم سعی میکنن یک بالانسی بین این دوتا ایجاد کنن، راهبرد آمریکا چیه؟ محاصره سیاسی، اقتصادی، امنیتی چیه؟ حمایت حداکثری، فشار حداکثری در چنین شرایطی چی خواهد بود؟ این به این چیزاست که دولت ترامپ و مارکو روبیو و بقیه اعضای کابینه بایستی پاسخ بدن. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. وزارت دفاع کویت میگه بعد از شلیک 13 موشک و 17 پهپاد به این کشور، 2 دیپلمات ایرانی رو اخراج و کاردار جمهوری اسلامی رو احضار کرده. در واکنش به این حمله هم عباس عراقچی در شبکه اکس نوشته این حملات دفاعی به گفته او در چارچوب حق مشروع دفاع از خود انجام میشه. این حملات در کویت منجر به کشته شدن یک تبعه هندی و زخمی شدن 63 نفر شده. همزمان بحرین از رهگیری و انهدام چند موشک و پهپاد که به سمت اهداف غیر نظامی کشور شلیک شده بودند خبر داده. در پی موج محکومیت‌ها به این حملات، دبیرکل شورای همکاری خلیج فارس هم حملات نظامی به کشورهای بحرین و کویت رو بزدلانه و خطرناک توصیف کرده. سپاه پاسداران هم با صدور بیانیه‌ای بر تحمیل قواعد جدید منطقه‌ای با آمریکا، از جمله کنترل تنگه هرمز و ادامه رویکردش تا خروج نیروهای خارجی و نابودی اسرائیل تاکید کرده. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض به ما پیوسته. آقای الفک، شاید 6 ماه پیش، 1 سال پیش، اگه این نفر میگفت کشورهای حاشیه خلیج فارس تا این اندازه خویشتن‌داری از خودشون نشون میدن در صورت حمله از سمت ایران، باورش دشوار می بود، با توجه به اینکه میزبان پایگاه‌های آمریکایی هستن، متحد آمریکا هستن و خیلی از اونها، حالا کویت شاید نه به اندازه امارات و قطر و عربستان سعودی، ولی بالاخره خودشون توانایی‌های نظامی زیادی دارن، کلی هزینه کردن و در این سال‌های اخیر برای به دست آوردن ابزارالات نظامی. چطور هستش که تا این اندازه تحمل میکنن این حملات رو از جانب تهران؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. شما
متوجه شدید که در طول جنگ و حتی در آغاز جنگ این کشورها ضمن مخالفت با این جنگ اعلام کردند که به هیچ جنگ منطقه‌ای کشیده نخواهند شد. اونها معتقدند و این خوانش حداقل در میان بسیاری از نخبگان سیاسی منطقه وجود داره که جمهوری اسلامی ایران خواستار اون هست که این کشورها رو وارد یک جنگ منطقه‌ای بکنه. کشیدن این کشورها به یک جنگ منطقه‌ای میتونه زیانهای جنگ رو میان همه سرشکن بکنه به این ترتیب. در نتیجه در حقیقت این کشورها بودن که بیش از خود جمهوری اسلامی که شعار صبر استراتژیک رو مطرح میکرد در حقیقت عملا اقدام به صبر استراتژیک کردن، چون معتقدن که هر گونه درگیری معلوم نیست که کی تموم میشه. هدف نهایی این درگیری در کجا نقطه پایانش مشخص میشه تا بتونن طرحهای سرمایه گذاری، طرحهای توسعه که زیربنای بسیاری از مواضع سیاسی این کشورهاست زیان نبینه. به نظر من این مسئله یک مسئله مهم هست، ولی با این همه نظر به اینکه این کشورها هزینه نظامی بسیار بالایی برای تقویت نیروهای خودشون دارن. نیروی هوایی این کشورها در مجموع در حدود 1000 هواپیما که از نسل 4 به بالا هست در اختیار دارن و میتونن پاسخ بدن به مناطق شلیک موشک‌ها و یا پرتاب پهپادها از ایران. اما من معتقدم که تا کنون و شاید هم در آینده سعی میکنن که از برخورد مستقیم خودداری کنن، چون پایان چنین درگیری رو نمیدونن به کجا خواهد رسید. همین انتخاب کویت حالا در درجه دوم بحرین آیا نشان از دکترین خاصی داره؟ چون اوایل خب به امارات به نظر بیشتر حمله می‌کردن، بعد گزارش‌های آمد که خود اماراتی‌ها وارد واکنش نظامی مستقیم شدن. آیا ممکنه اون واکنش اماراتی‌ها باعث شده باشه که الان بیشتر توجهشون رو ببرن روی کویت و بحرین؟ البته رسما در این رابطه چیزی اعلام نشده، ولی خب اگر دست به چنین اقدامی زدن بدون شک میتونه مؤثر باشه، چون در هر صورت جمهوری اسلامی بسیاری از مسائل رو براش حساب باز میکنه. البته معلوم نیست که این هدفها در درون ایران کجا بوده، اما حتی کویت امروز اعلام کرده بر اساس قوانین بین المللی حق پاسخگویی در چارچوب قوانین بین المللی رو برای خودش محفوظ میدونه و در صورت ضرورت دست به چنین اقدامی خواهد زد. البته جمهوری اسلامی ایران اعلام کرده که یکی از موشک‌هایی که فرودگاه کویت رو هدف قرار داده موشک‌های پرتاب شده از ایران نبوده، بلکه یک پاتریوت آمریکایی بوده که راه خودش رو گم کرده و اشتباهی به فرودگاه کویت اصابت کرده. آیا ممکن هستش که این اختلافات درون کشورهای حاشیه خلیج فارس به واسطه میزان حملاتی که ایران داره انجام میده آخر سر کنار گذاشته بشه و ما یک ائتلاف منطقه‌ای رو ببینیم علیه جمهوری اسلامی؟ من فکر میکنم از زمانی که این جنگ شروع شد، از زمانی که زیربناهای این کشورها هدف قرار گرفت، به ویژه زیربناهای انرژی که در حقیقت بخش اعظم درآمد این کشورهاست و میتونه زیربنای توسعه و سرمایه گذاری حتی در این کشورها باشه، این کشورها احساس کردن که امنیت مشترکشون در حقیقت بیش از مسئله اختلاف‌های سیاسی اهمیت داره. در نتیجه ما شاهد تماس‌های گسترده میان رهبران این کشورها در این رابطه بودیم که روی مسئله امنیت مشترک انگشت گذاشتن و مرتب اون را هم در روزهای بعدی و هفته‌های بعد تکرار کردن. تماس‌های تلفنی بین بسیاری از رهبران منطقه شاید غیر منتظره بود، اما به وقوع پیوست. ممنونم از شما. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض.
اتحادیه اروپا در حال بررسی پیشنهادی برای گسترش نقش مأموریت دریاییش موسوم به آسپیدس در تنگه هرمز. بر اساس این طرح در صورت فراهم شدن شرایط لازم، این نیرو مسئولیت پاکسازی مینهای دریایی تنگه هرمز رو به عنوان بخشی از ائتلاف به رهبری فرانسه و بریتانیا بر عهده خواهد گرفت. با این حال اجرای این تصمیم منوط به اجماع کامل 27 کشور عضو اتحادیه اروپا است که هنوز قطعی نشده. خبرنگارمون علی حسنپور از برلین با ماست. علی، چقدر اجماع وجود داره در همین لحظه که صحبت می‌کنیم بین اعضا؟ فرداد، بر اساس سندی که خبرگزاری رویترز به اون دسترسی پیدا کرده، این پیشنهاد از سوی سرویس اقدام خارجه اتحادیه اروپا، یعنی در واقع نهاد دیپلماتیک این اتحادیه، مطرح شده. در یادداشتی که 26 می برای کشورهای عضو ارسال شده، این نهاد نوشته که شرایط کنونی ایجاب میکنه که اتحادیه اروپا حالا سهمی معنادار در یک ائتلاف بین‌المللی به رهبری فرانسه و بریتانیا داشته باشه، ائتلافی که خب قرار هست در واقع پس از فراهم شدن شرایط لازم و به صورت جدا از طرف‌های درگیر در جنگ فعالیت بکنه. پیشنهاد مطرح شده این هستش که خب مأموریت دریایی آسپیدس که در حال حاضر خب یکی از مأموریت‌های دریایی اتحادیه اروپا به شمار میره، در آینده نقش اصلی در پاکسازی مینهای احتمالی تنگه هرمز رو بر عهده بگیره. دلیل اصلی خب مطرح شدن این پیشنهاد هم این هستش که خب اهمیت راهبردی تنگه هرمز بسیار الان حیاتیه. میدونیم حدود 1/5 از نفت و گاز طبیعی مایع شده در جهان از این آبراه عبور میکنه. اتحادیه اروپا هم در سند خودش تاکید کرده که بسته شدن تنگه هرمز خب پیامدهای بسیار گسترده و مشترکی برای منطقه و همچنین برای اتحادیه اروپا داشته و هنوز هم در واقع این پیامدها هست. اما نکته مهم این هستش که اجرای این طرح هنوز قطعی نیستش. خب برای اون که مأموریت آسپیدس بتونه چنین نقشی رو بر عهده بگیره، باید اهداف و اختیارات اون تغییر بکنه و این موضوع در واقع نیازمند موافقت و اجماع هر 27 کشور عضو اتحادیه اروپا است. به همین دلیل هنوز مشخص نیستش که همه کشورهای عضو از این پیشنهاد حمایت خواهند کرد یا خیر، چرا که خب آسپیدس در اصل یک هدف دیگه ای رو داره. این مأموریت در سال 2024 با هدف حفاظت از کشتی‌ها در برابر حملات حوثی‌های یمن در دریای سرخ راه اندازی شد. اما خب حالا اتحادیه اروپا داره بررسی میکنه که در واقع آیا این مأموریت میتونه تغییر بکنه و آسپیدس حالا مسئولیت جدیدی رو در تنگه هرمز بر عهده بگیره یا خیر. در حال حاضر هم فرانسه و بریتانیا مسئول هماهنگی و پیشبرد تلاش‌ها برای تشکیل ائتلافی از کشورها هستند، در واقع ائتلافی که هدف اون تضمین عبور و مرور ایمن کشتی‌ها از تنگه هرمز هست پس از در واقع تثبیت شرایط یا پایان درگیری‌ها. در واقع فرداد، اتحادیه اروپا میخواد از طریق آسپیدس، خیلی ساده تر بهش بگیم، سهم مشخصی در این ابتکار مشترک ایفا بکنه. سرویس اقدام خارجی اتحادیه اروپا همچنین در توضیح این پیشنهاد هم نوشته که مشارکت اتحادیه اروپا میتونه نشون بده که اتحادیه اروپا مسئولیت پذیرتر هستش، نقش آفرینی مشترک میکنه در مواجه شدن با بحرانی که از بحرانی که خب میدونیم همه اعضای اتحادیه اروپا رو تحت تاثیر قرار داده. این نهاد همچنین تاکید میکنه که چنین نقشی میتونه جایگاه اتحادیه اروپا رو در برابر متحدان ناتو هم تقویت کنه. با این حال یک ابهام مهم همچنان باقی است. هنوز مشخص نیستش که اصلا جمهوری اسلامی واقعا در تنگه هرمز مینگذاری کرده یا خیر. به همین دلیل طرح مورد بحث در حال حاضر بیشتر برای آمادگی برای شرایطی هستش که پس از پایان درگیری ها ممکن هستش که عملی بشه. ممنونم علی حسنپور، همکارم از برلین. بلومبرگ به نقل از مقامات غربی و بر اساس داده‌های جدید آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گزارش داده خطر تلاش مخفیانه تهران برای دستیابی به سلاح هسته‌ای در مقایسه با قبل از جنگ افزایش یافته. در گزارش آژانس آمده ذخایر بزرگ اورانیوم نزدیک به قلعه تسلیحاتی جمهوری اسلامی دیگه مثل گذشته تحت بازرسی‌های منظم هفتگی قرار نداره و آژانس در حال حاضر نمیتونه درباره مواد هسته‌ای نتیجه‌گیری قطعی داشته باشه. در همین حال رافائل گروسی مدیر کل آژانس گفته ذخایر اورانیوم جمهوری اسلامی در همون جاییه که خرداد پارسال بوده.
خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، اصلا یکی از دلایل شروع این جنگ توقف برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی بود. این گزارش الان نگرانی‌ها رو بیشتر کرده که شاید بیشتر از حتی قبل از جنگ تهران به دنبال سلاح هسته‌ای باشه. باید اشاره بکنم به نظر میسه یه تضاد اساسی بین اظهارات آقای ترامپ وجود داره و اون چیزی که امروز رافائل گروسی داره میگه. آقای گروسی تاکید میکنه، میگه ذخایر موجود جمهوری اسلامی که در قبل از جنگ 12 روزه نظارت داشته آژانس بهش، حالا دیگه عملا هیچ نظارتی نداره. آژانس داره میگه که تقریبا هیچ نوع تسلطی به این نداره که بدون اون عدد، یعنی 440 کیلو و 900 گرم اورانیوم غنی شده به گزارش آژانس در سال 2025 الان دقیقاً کجاست. ما میدونیم جمهوری اسلامی حتی حدود 8550 کیلو هم اورانیوم با قنای پایینتر هم داره. آژانس داره تاکید میکنه، میگه به دلیل اینکه ما اصلا هیچ نوع نظارتی بر اینها نداریم و اینکه جمهوری اسلامی روشش رو عوض کرده در نگهداری اونها و همچنین بعضی از اینها انقدر در عمق زمین هستن که گزارش بلومبرگ هم بهش اشاره میکنه حتی ممکنه با بمب سنگر شکن هم بهش نشه رسید. و نکته اساسی که آژانس حساسیت به خرج میده، میگه به نظر میسه فعالیت‌های موجود نشان دهنده این هستش که بدون نظارت جمهوری اسلامی مشغول خیلی از کارهایی هستش که عملاً خطر تولید بمب اتمی رو افزایش میده، چرا که هیچ نوع نظارتی وجود نداره. حالا ما میفهمیم برغم اینکه آقای ترامپ در روزهای اول تاکید میکرد که هیچ نوع فعالیت هسته‌ای برای جمهوری اسلامی باقی نمونده، چندان هم نمیشه به این حرف اعتماد کرد و شاید به همین دلیل که خود آقای ترامپ هم شرط اصلی حل و فصل مسائل مربوط به توافق رو همین مسئله هسته‌ای گذاشته. پیش از این هم مارکو روبیو تاکید کرده بود که اگر مسئله هسته‌ای حل بشه ممکنه بخش از این تحریم ها هم از بین بره و این نشون میده که عملاً دولت آمریکا هم درگیر این نگرانی هستش. موضوع این هستش که بعضی از اینها هنوز ممکنه در فوردو باشن، بعضی از اینها ممکنه در اصفهان و یا کلنگزا باشن و در نتیجه به طور مشخص چون هیچ دستگاه ناظری وجود نداره جمهوری اسلامی دستش بازه برای هر نوع اقدامی که میخواد انجام بده. گزارش دیگه مربوط به نیویورک تایمز هستش که تاکید میکنه در عمل جمهوری اسلامی اون چیزی که داره به عنوان سلاح اتمی که میتونه خطر باشه، که به گفته بعضی از گزارش‌ها میگه که میتونه برای ساخت 10 بمب اتمی قابلیت استفاده داشته باشه، هنوز مشخصاً تصویری که وجود داره اینه که اسرائیل و ایالات متحده آمریکا به طور مشخص نمیدونن دقیقاً کجاست و در چه عمقی قرار داره و مشخصات کاملش رو ندارن. گزارش نیویورک تایمز در واقع به این موضوع اشاره میکنه. با چنین شرایطی عملاً یه ریسک بزرگ وجود داره، چرا که مشخصا معلوم نیست که چطور میشه از بین برد و چطور میشه اونا رو از اونجا خارج کرد. حالا اینجا مسئله‌ای که به وجود میاد مسئله صحبت‌های آقای گروسی هستش که داره میگه بهترین راه برای حل فصل این موضوع پیدا کردن سازوکاری برای نظارت کامل به فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی هستش و در عین حال مراقبت از این که اینها دقیقاً در کجا قرار دارن، چگونه خارج میشن و چجوری باید در واقع از دسترس جمهوری اسلامی برن بیرون. اون تاکید میکنه که این اقدامات به نظر نمیرسه که با مسئله بمباران یا حمله نظامی بشه حل بشه، بلکه بهترین راه هستش اینه که جمهوری اسلامی رو در موقعیتی قرار بدن که اون حاضر باشه همکاری بکنه و در ضمن بشه اینها رو از اونجا خارج کرد. نکته بعدی که شاید تو این جنبندی اهمیت داره، میگه که مسئله اورانیوم جمهوری اسلامی مسئله بسیار پرخطر و دشواره، چیزی که لازمش این هستش که دقیقاً با سازوکاری واردش بشن که خطرهای اضافه خودش هم با خودش نبره. فراموش نکنیم که هر نوع بمبارانی که منتهی به انتشار گازهای اتمی جمهوری اسلامی چیزهایی از این دست بشه میتونه خسارت‌های خیلی سختی رو به وجود بیاره که به گفته آژانس میگه بهترین راه همین هستش که به نوعی پای میز مذاکره جمهوری اسلامی رو وادار به ارائه آمار دقیق اورانیوم 60% خودش و فعالیت‌های هسته‌ایش بکنه. ممنونم. اردوان روزبه همکارم از استودیوی ما در واشنگتن. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ماست. آقای معماریان، یک بار یک جنگ با بمباران تأسیسات هسته ایران، یک بار یک جنگ 40 روزه دیگر بدون هیچ نتیجه مشخصی، کلی هزینه جانی و مالی و منطقه‌ای ایالات متحده آمریکا داده و هنوز برنامه هسته ایران کم و بیش درسته که بالاخره به عقب رانده شده ولی متوقف نشده. آیا این اون چیزی است که ایالات متحده به دنبالش بوده؟ اگر نیست کجای کار اشتباه شد؟ کاملا همینطور است. ببینید
اون چیزی که الان گفته شد این هستش که خطر برنامه هسته ایران همچنان وجود داره. هنوز مشخص نیستش که مقامات جمهوری اسلامی به دنبال این هستن که این توانایی خودشون رو یا مبادی که وجود داره رو بخوان روش کار بکنن یا براش برنامه داشته باشن که به سلاح اتمی برسن. ولی خب مسئله‌ای که وجود داره این هستش که اون چیزی که آقای ترامپ داره میگه که در خصوصی که ما با خطر برنامه هسته ایران یعنی اون خطر رو برطرف کردیم و دیگه برنامه هسته ایران معطوف ساختن سلاح اتمی نیست و هیچ وقت نخواهند تونست که سلاح اتمی بسازن، اینا درست نیست. به خاطر اینکه وضعیت فرقی نکرده با پارسال، با قبل از حمله‌ای که پارسال داشتن و حمله‌ای که در طی ماه گذشته داشتن، اون جنگی که در طی 28 فوریه داشتن و اون مواد اورانیوم غنی‌سازی شده 60% همچنان در ایران هست و به هیچ عنوان ایالات متحده تحت هیچ شرایطی ظاهرا نمیتونه که اونا رو از ایران خارج بکنه، یعنی مثلا سرباز بفرسته، بمباران بکنه. اون اورانیوم ایران هست و در نهایت هر کار نظامی که بخوان انجام بدن در نهایت باید از طریق مذاکره این مواد رو از ایران خارج بکنن، با این تفاوت که اگر این کار رو مثلا 2 سال پیش میکردن مسئله گزینه نظامی به عنوان یک اهرم فشار استفاده میشد، به عنوان یک عنصر بازدارنده استفاده میشد. همواره این ابهام استراتژیک برای ایرانی‌ها وجود داشت که مثلا خب این جنگ چطور خواهد بود، خب وارد جنگ نشیم و برای این ویژگی بازدارندگی داشت. ولی الان در شرایطی هستیم که 2 تا جنگ انجام شده، خرابی بسیاری وارد شده و کسانی که در ایران 2-3 سال پیش در حاشیه سیاست ایران بودن یا زیاد به هر حال مورد اقبال نبودن، الان در مرکز سیاست ایران هستن و اون تندروهایی هستن که مخالف آمریکا هستن و اساسا میگن که ما برای اینکه بازدارندگی ایجاد کنیم باید حتما سلاح اتمی داشته باشیم. این خطرناکترین قسمت ماجرا هست. ولی آیا به قول انگلیسی اون کشتی دیگه مسیرش رو طی نکرده؟ با این شرایطی که وجود داره مشخصه که برای اسرائیل و آمریکا موضوع سلاح هسته ایران خط قرمز دیگه، به هر قیمتی، با دیپلماسی، با جنگ، با حمله نظامی، با نفوذ، با هر کاری که بتونن مانع خواهند شد. آیا به نظرتون مقامات باقی مانده جمهوری اسلامی در تهران این رو در نیافتند؟ واقعا فکر میکنن که هنوز شانسی برای رسیدن به سلاح هسته‌ای دارن؟ ببینید هیچ گزاره‌ای از یعنی هیچ اخبار و اطلاعاتی جدیدی ما نداریم که اینو ثابت بخواد بکنه که الان دارن به سمت بمب اتمی میرن یا یه سری دارن تصمیم گیری میکنن که برنامه نظامی ایران رو آغاز بکنن یا حتی بمب بخرن یا چیزای دیگه. مسئله این هستش که تهدیدش وجود داره. تا وقتی که اورانیوم 60% وجود داره، اورانیوم 20% وجود داره، این تهدید وجود داره و این تهدید از بین نرفته یا این احتمال از بین نرفته. ولی خب همون که شما گفتین به هر حال اینا اهرم‌هایی هست، اینا نگرانی‌هایی هست که ممکن استش که ایالات متحده و اروپا بخوان در قبالش به ایران یک سری گشایش‌هایی رو بدن و برداشتن تحریم‌ها، بازگردوندن دارایی‌هایی که متوقف شده در خارج از کشور. اینا ممکن استش که این امتیازات رو بدن یا این بدبستان رو انجام بدن برای اینکه این خطر برطرف بشه. و این همیشه این نگرانی وجود داره که مثلا اگر که یا به هر حال این محاسبه وجود داره که اگر که مقامات جمهوری اسلامی بخوان که اصرار زیادی بکنن یا که مسیرهای غیر قابل پیش بینی رو انتخاب بکنن، ممکن استش که هزینه‌اش بسیار به مراتب بیشتر باشه، بیشتر از این جنگ 6 هفته‌ای که ما داشتیم باشه. بنابراین یک نقطه اپتیموم داره که شما وقتی یک اهرم فشار داریم اون رو در زمان مناسب بتونین که خرجش بکنین، اون تبدیلش بکنین به گشایشی که مثلا به هر حال برای سیاست خودتون، برای اقتصادتون مفید هست. در خیلی از موارد مقامات جمهوری اسلامی این نقطه رو رد کردن، یعنی اون نقطه بهینه‌ای که میشه از یک اهرم یا از یک اهرم فشار به هر حال استفاده کرد، اون تبدیلش کرد به گشایش‌های اقتصادی و سیاسی و امنیتی و اینها، اون رو رد کردن. بعد دید که واقعا الان تو شرایطی الان متوجه این مسئله میشن که به هر حال اگر که این جنگش تا 2 بار جنگ شده و هیچ تضمینی وجود نداره که جنگ سوم نباشه، تا زمانی که مسئله تهدید اتمی هست همچنان خطر نظامی هم هست. ممنونم. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان با ما. آرام میرسیم به پایان برنامه 24. شاید فرصت کوتاهی داشته باشیم تا تصاویر زنده رصد کشتی‌های نزدیک تنگه هرمز رو با هم ببینیم. همونطور که می‌بینید کم و بیش کشتی‌ها همچنان گرفتار هستند در 2 سوی این آبراهه. این در حالیه که حملات ایران به کشورهای حاشیه خلیج فارس از جمله کویت و بحرین ادامه داره، حملاتی که بنیامین نتانیاهو گفته بازی با آتش است توسط جمهوری اسلامی. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. تا فردا و برنامه بعدی بدرود.